تو این سوال یک وسیله که توی یک شهر بازی هست داره روی یک مسیری حرکت میکنه و این سوال میگه در موقعی که از نقطه آ حرکت میکنه، عبور میکنه، این وسیله دارای سرعت 15 متر بر ثانیه است. پس از نقطه آ دارای سرعت 15 متر بر ثانیه هست و میگه شتاب این متحرک در نقطه آ برابر هست با جی کوسینوس گاما که گاما رو داریم 40 درجه و شتاب این متحرک در این نقطه جی کوسینوس گاما هست و صورت سوال از ما میخواد که اگر که شعاعی که این متحرک، شعاع در اصل مارپیچی که این متحرک روی این استوانه در حال حرکت هست رو هم در نظر بگیریم 5 متر باشه در اون لحظه روی این استوانه، زاویه مارپیچ هم 40 درجه باشه، مقدار شتابی که مسافرها یا این متحرک در نقطه آ داره رو میخواد به دست بیاریم. خب این مسئله یک مسئله سه بعدی هست، یعنی ما 3 تا شتاب داریم در جهت‌های مختلف. یه شتابی هست که در جهت طول استوانه هست. اگر این محور رو محور Z اسم گذاری بکنیم، ما یه شتاب در جهت Z داریم. یه شتاب در جهت دوران روی محیط استوانه داریم که اسمش رو میتونیم بذاریم شتاب آی تتا و یه شتاب هم به خاطر حرکت روی یک دایره داریم که سطح مقطع استوانه رو اینجا میتونیم ملاحظه بکنیم که شتابی هست که در جهت آر به سمت مرکز داریم، یعنی آی آر هم داریم. پس 3 نوع شتاب داریم: آی زد، آی تتا، آی آر. این 3 تا شتاب رو بایستی به دستش بریم. خب شتاب آی زد چجوری به دست بیاد؟ خب اگر ما این شتاب رو داشته باشیم در این نقطه آجی کوسینوس گاما، خب میتونیم با توجه به اینکه گاما این زاویه هست میتونیم آی زد رو به دست بریم. مقدار آی زد میشود جی کوسینوس گاما در سینوس گاما. در سینوس گاما اگر این زاویه گاما باشه، مؤلفه افقی میشود سینوس، یعنی ما یک شتاب به این شکل داریم جی کوسینوس گاما که تجزیه میشه به 2 تا مؤلفه، یکی مؤلفه آی زد و یکی مؤلفه آی تتا اگر این زاویه هم گاما باشه. پس مؤلفه آی زد میشه جی کوسینوس گاما سینوس گاما، جی کوسینوس گاما سینوس گاما. میتونیم مقدارش رو حساب کنیم. جی هست 9.81 در کوسینوس 40 درجه در سینوس 40 درجه. مقدار آی زد رو میتونیم به دست بریم. مقدار آی زد میشه 4.83 متر بر مجذور ثانیه. مقدار آی تتا رو هم به راحتی میشه به دست بیاریم. میشه جی کوسینوس گاما ضرب در کوسینوس گاما، مؤلفه عمودی به اصطلاح. خب میشه 9.81 ضرب در کوسینوس 40 درجه ضرب در کوسینوس 40 درجه. این مقدار هم میشه 5.76 متر بر مجذور ثانیه. اما مقدار آی آر رو اگر بخوایم پیدا بکنیم، مقدار آر شتاب گریز از مرکز هست، شتابی که به سمت مرکز دایره هست. خب برای اینکه این شتاب رو پیدا کنیم میدونیم که رابطه آی آر تو سیستم مختصات قطبی میشود آر دبل دات منهای آر تتا دات به توان 2. خب اگر که شعاع این استوانه 5 متر ثابت باشه، پس آر دبل دات مقدارش 0 خواهد بود. مقدار آر دبل دات 0. مقدار تتا دات رو چجوری پیدا کنیم؟ خب مقدار تتا دات رو میتونیم با استفاده از سرعت زاویه‌ای این متحرک پیدا کنیم. این متحرک وقتی که روی این مارپیچ در حال حرکت هست، یک سرعت زاویه‌ای پیدا میکنه. در اصل وی تتا رو من میتونم از روی وی کوسینوس گاما به دست بیارم. این متحرک یک سرعتی رو به پایین پیدا خواهد کرد به مقدار وی تتا که میشه سرعتش ضرب در کوسینوس گاما. وی کوسینوس گاما میشه وی تتا. خب وی رو سرعتش رو صورت سوال داده 15 متر بر ثانیه، پس میذارم 15 ضرب در کوسینوس 40 درجه میشه وی تتا. اما وی تتا خودش برابر هست با آر تتا دات یا آر اومگا.
پس میتونیم اگر آر رو داشته باشیم که الان مقدار آر رو داریم، شعاع 5 متری متحرک در حال حرکت است، پس برابر با 5 ضرب در تتا دات. میتونیم مقدار تتا دات رو از این رابطه پیدا بکنیم. میشه 15 کوسینوس 40 درجه تقسیم بر 5. این مقدار رو اگر حساب بکنیم مقدار تتا دات میشه 2.3 رادیان بر ثانیه. خب حالا مقدار تتا دات رو داریم، میتونیم جایگذاری کنیم و مقدار آی آر رو به دست بیاریم. آی آر شعاع در جهت شتاب در جهت شعاع میشه منهای آر رو داریم 5 ضرب در تتا دات به توان 2 ضرب در 2.3 به توان 2. مقدار شتاب در جهت شعاع میشه منهای 26/45. خب حالا این سه تا شتاب ها به هم عمود هستند، پس ما میتونیم شتاب کل رو حساب کنیم. شتاب کل میشود رادیکال آر به توان 2. آیا آر رو داریم منهای 26/45، پس میذارم منهای 26/45 به توان 2 به اضافه آی تتا که هست 5/76 5/76 به توان 2 و آی زد که هست 4/83 به اضافه 4/83 به توان 2. مقدار شتاب کل به دست میاد 27/5 متر بر مجذور ثانیه. این هم شتاب کل.